دوپامین، سروتونین، اکسیتوسین و اندورفین مسئول چهارگانه تامین شادی توی بدن ما هستن. در واقع اینا انتقال دهنده های عصبی توی مغزن، اما توی اصطلاح غیر علمی بهشون هورمون های شادی آور میگن. اما آیا میشه بدنمون رو هک کنیم و بدون نیاز به اون اتفاقا یا بدون مصرف داروهای ضد افسردگی باعث ترشح این هورمونا بشیم؟ دوپامین دوتا کار میکنه. هم بهمون انگیزه میده تا برای رسیدن به هدفها و خواسته هامون تلاش کنیم. همین که وقتی به هدفمون رسیدیم حس عمیق لذت و شادمانی بهمون میده. کمبود دوپامین توی مغز باعث میشه عزت نفس شخص کم باشه، خودشو دست کم بگیره و مدام کارهای امروز رو به فردا بندازه. پژوهشی که روی موشا انجام شده نشون میده موشایی که میزان دوپامین توشون کمه همیشه به دنبال یه راه آسون برای پیدا کردن غذان، ولی به غذای کم هم راضین. موشایی که میزان دوپامین توشون بالاتر بود راه سخت‌تر رو انتخاب میکردن و بیشتر تلاش میکردن تا دو برابر غذا به دست بیارن. یک راه برای ترشح مداوم دوپامین اینه که هدف بزرگتون رو بشکنید و به چند هدف کوچیک تقسیم کنید. اینطوری به جای اینکه مغزتون فقط موقع رسیدن به اون هدف اصلی بزرگ دوپامین ترشح کنه، هر وقت یه قسمت کار رو تموم کردید و به یه پیروزی کوچیک رسیدید دوپامین ترشح میکنه. اما این راه حل در صورتی جواب میده که هر بار بعد از موفقیت‌های کوچیک جشن بگیرید. مثلا برای خودتون کیک بخرید یا برید رستوران مورد علاقتون. معمولا بعد از رسیدن به هدف اصلی دوپامین زیادی ترشح میشه و بعدش این میزان به شدت افت میکنه و کم میشه. برای همین حواستون باشه قبل از اینکه به هدف فعلیتون برسین، سعی کنید یه هدف جدید برای خودتون خلق کنید تا اینطوری هیچ وقت به صورت مداوم دوپامین تو بدنتون قطع نشه. سروتونین زمانی جریان پیدا میکنه که شما احساس میکنید فرد مهم یا تاثیرگذاری هستید. فعالیت‌های فرهنگی و کارهای گروهی باعث ترشح سروتونین میشه. حس تنهایی و افسردگی وقتی پیش میاد که میزان سروتونین بدن پایینه. برای همین بیشتر داروهای ضد افسردگی روی تولید سروتونین تمرکز دارن. اما چطوری میشه بدون دارو میزان سروتونین رو بالا ببریم؟ آسون‌ترین راهش اینه که ناهار یا قهوه‌مون رو بیرون بخوریم. 20 دقیقه در هوای آزاد باشیم. اشعه فرابنفش آفتاب تولید ویتامین D و سروتونین رو افزایش میده. هرچند بیش از حد قرار گرفتن تو معرض اشعه فرابنفش مضره، اما روزانه دریافت یک کمی از اون برای سلامتی و افزایش سطح سروتونین خوبه. راستش برای مغز ما دشواره بین اون چه واقعیته و اون چه تصور و خیاله تفاوت قائل بشه. بنابراین اگه شما به دستاوردها و موفقیت‌های گذشته‌تون فکر کنید، مغز شروع می‌کنه به دوباره زیستن اون لحظه‌ها. برای همین سروتونین رو دوباره ترشح می‌کنه. با همین منطق، قدردانی از چیزایی که بابت شادید هم باعث افزایش میزان سروتونین بدنتون میشه. اکسیتوسین باعث ایجاد صمیمیت، اعتماد، تقویت رابطه عاشقانه و دوستانه میشه. اکسیتوسین هنگام تجربه اوج لذت جنسی هم در مردان هم در زنان ترشح میشه و موقع زایمان و در دوران شیردهی در مادران. اکسیتوسین به هورمون عشق یا هورمون آغوش مشهوره. دلیلش هم اینه که این انتقال دهنده عصبی با بغل کردن و نوازش یه فرد هم ترشح میشه. یکی از آسون ترین روش های ترشح اکسیتوسین اینه که به جای دست دادن همدیگر رو بغل کنید. بعضی از پزشکا معتقدن بغل کردن 8 نفر توی روز سطح اکسیتوسین خون رو در بدن بالا نگه می‌داره. همینطور وقتی هدیه می‌گیریم میزان اکسیتوسین ما افزایش پیدا می‌کنه. بنابراین میشه با یه هدیه کوچیک با مناسبت یا بی مناسبت رابطه عاشقانه، دوستی یا کاریتون رو تقویت کنید. اندورفین در واکنش به درد شدید و تنش ترشح میشه و استراب رو کم می‌کنه. احتمالاً سرمستی یک دونده یا نیروی تازه‌ای که بعد از ورزش تو شما ایجاد میشه رو حس کردید. این حس به خاطر ترشح اندورفینه. اندورفین شبیه مورفین عمل میکنه به عنوان مسکن و آرام بخش. علاوه بر ورزش، خندیدن هم یکی از راه‌های تحریک ترشح اندورفینه. حتی انتظار خنده داشتن، مثلا شرکت در برنامه کمدی یا دیدن یک فیلم خنده دار، حتی اگه شما رو نخندونه هم میزان اندورفین بدنتون رو افزایش میده. حس شوخ طبعیتون رو تقویت کنید. پژوهش‌ها نشون داده که شکلات تلخ و خوراکی‌های با ادویه‌های تند میتونن باعث ترشح اندورفین توی مغز بشن. رایحه وانیل و اسطوخودوس هم عیناً همین اثر رو داره. برای همین اگه سری میخواید اندورفین بدنتون رو بالا ببرید، همیشه یکم شکلات تلخ یا عصاره معطر روی کشوی میزتون داشته باشید.